بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفى و سلام علی عباده الذین اصطفى. اما بعد، دوستان و یاران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آموزش نور از راه دور از شبکه جهانی شارجه در خدمت شما یاران هستم. انشالله که هر جا هستید موفق و مؤید و سرافراز باشید. در خدمت شما هستیم با تلاوت سوره اسراء آیه 5 که این آیه رو تلاوت خواهم کرد و بعد از تلاوت این آیه میپردازیم به احکام تجویدی این آیه. پس با هم گوش جان بسپاریم به تلاوت آیه 5 از سوره اسراء. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. بله، آیه 5 از سوره اسراء. فاذا جاء، مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوبا مد میخواد. وعد اولاهما مد طبیعی است. بعثنا علیکم عبادا لنا، میم ساکن بهش عین اظهار شفوی. عبادا لنا تنوین بهش لام ادغام بدون غنه. لنا اولی مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. بأس شدید فجاسو، تنوین بعدش شین اخفای حقیقی، تنوین بعدش فا باز اخفای حقیقی. فجاسو خلال الدیار. خا از حروف استعلاء خلال الدیار. الدیار الف لام شمسی و الدیار اگر توقف کردیم با سکون را و الدیار میشه مد عارض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم و را هم اینجا دیگه حکمش استعلا میشه چون ساکنش کردیم و قبلش هم ساکنه و قبلش چی اومده؟ فتحه اومده. میگیم خلال الدیار، دیار ها، خلال الدیار. ولی اگر بخوایم عبور بکنیم خلال الدیار و کان الدیار و کان، دیگه را ترقیق میشه و الدیار هم میشه مد طبیعی. و کان وعدا مفعولا. وعدا مفعولا تنوین بعدش میم ادغام با غنه. مفعولا، مفعولا هم میشه مد عوض، عوضی از تنوین. اینم احکام آیه 5 از سوره اسراء. آیه 6 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. بله، آیه 6 از سوره اسراء. ثم رددنا، میم مشدد دو حرکت غنه میدیم. ردد را حکمش استعلا چون فتحه داره. دال قلقله میخواد چون ساکنه. رددنا لكم الكرة، الف لام قمری و را حکمش استعلا چون فتحه داره. علیهم و میم ساکن بهش واو اظهار شفوی. و امددناکم باز میم ساکن بهش دال اظهار شفوی. و امدد و دال هم قلقله میخواد. و امددناکم باموال، میم ساکن بهش با اخفای شفوی. به اموال میم ساکن بهش واو اظهار شفوی. تنوین بعدش واو ادغام با غنه. به اموال و بنین وجعلناكم اکثر نفیرا، میم ساکن بهش همزه اظهار شفوی. اکثر را هم حکمش استعلا چون فتحه داره.
نفیرا. را هم باز حکمش استعلا چون تنوین نصب روشه و الف هم تابع را حکم استعلا به خودش میگیره. نفیرا و نفیرا مد عوض، عوضی از تنوین. اینم از احکام آیه 6 از سوره اسراء. اما آیه 7 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبیرا. بله، آیه 7 از سوره اسراء. ان احسنتم، نون ساکن بهش همزه اظهار حلقی. ان احسنتم و نون ساکن بهش تای دو نقطه اخفای حقیقی. میم ساکن بهش همزه اظهار شفوی. احسنتم باز نون ساکن بهش تای دو نقطه اخفای حقیقی. میم ساکن بعدش لام اظهار شفوی. لانفسکم نون ساکن بهش اخفای حقیقی. لانفسکم مد طبیعی است اینجا. لانفسکم با سکون میم توقف میکنیم. اگر بخوایم عبور بکنیم لانفسکم و ان اسأتم، میم ساکن بعدش واو اظهار شفوی. و ان اسأتم نون ساکن بهش همزه اظهار حلقی. و ان اسأتم اظهار حلقی. اسأتم فلها میم ساکن بهش فا اظهار شفوی. فاذا مد طبیعی جاء مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوبا مد میخواد. وعد الاخرة الف لام قمری. خا از حروف استعلاء غلیظ طرف میشه. را هم حکمش استعلاء چون فتحه داره. لیسوء مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوبا مد میخواد. لیسوء وجوهکم و میم ساکن بهش واو اظهار شفوی. وليدخلوا المسجد. دال اینجا قلقله میخواد چون ساکنه. وليدخلوا المسجد و خا هم از حروف استعلاس. ولید دال اینجا قلقله میخواد گفتیم. وليدخلوا المسجد. پس لیسوء وجوهکم و میم ساکن بهش واو اظهار شفوی. دال قلقله میخواد چون ساکنه. خا از حروف استعلاس غلیظ تلفظ میشه. المسجد الف لام قمری. کما دخلوه اول مره مد طبیعی است و خا از حروف استعلاس غلیظ تلفظ میشه. اول مره و تنوین بهش واو ادغام با غنه. وليتبروا ما علوا تتبیرا. وليتبروا را اینجا حکمش استعلاس ضمه داره چون وليتبروا ما علوا تتبیرا. تای ساکن اینجا صفت همس داره. تتبیرا و را هم اینجا حکمش استعلاس چون تنوین نصب روشه و الف هم تابع را حکم استعلا به خودش میگیره. تتبیرا و تتبیرا مد عوضی از تنوین اینجاست. اینم از احکام آیه 7 از سوره اسراء. آیه 8 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: عسى ربكم ان يرحمكم وان عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرین حصیرا. بله، آیه 8 از سوره اسراء. عسى ربكم، را اینجا حکمش استعلاست. میم ساکنش همزه اظهار شفوی. ان یرحمکم نون ساکن بهش یا ادغام با غنه. یرحمکم را ساکن قبلش فتحه اومده حکمش استعلاست. یرحمکم اینجا اگر توقف کردیم با سکون میستیم و مد طبیعی میشه.
عبور بکنیم یرحمکم و میم ساکنش واو اظهار شفوی و این عدتم نون ساکنش عین اظهار حلقی و این عدتم دال بعدش تا اومده حکمش ادغام متجانسین است. عدتم دال و تا هر دو محل تلفظشون یکیست. دال و تا اد و ات و ات هر سه مخرجشون یکیست. پس اینجا چون ساکنه بعدش تا اومده عدتم. دقت کنید دال در تا ادغام میشه عدتم میشه ادغام متجانسین. ادغام متجانسین. و این عدتم عدنا میم ساکن بهش عین اظهار شفوی. عدنا دال قلقله میخواد و اینجا دقت کنید و این عدتم عدنا اینجا روی عدنا توقف میکنیم و اگر دقت کنید روی عدنا یک میم کوچیکی گذاشته شده و این دلالت بر اینجا وقف لازم میگن وقف لازم یعنی حتما باید بیستی چون اگر عبور بکنی معنی به هم میخوره. و این عدتم عدنا اینجا معنی کامله و باید توقف کرد. وجعلنا جهنم وجعلنا جهنم وجعلنا مد تبعیض جهنم نون مشدد دو حرکت غنه میدیم للکافرین لام لام قمری است للکافرین را هم ترقیق است چون کسره داره للکافرین حصیرا حصیرا صاد از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه حصیرا و را هم تنوین نصب روشه حکمش استعلاء است و الف هم تابع را غلیظ تلفظ میشه میگیم حصیرا و حصیرا مد عوضی از تنوین به مقدار دو حرکت کشیده میشه. اینم از احکام آیه 8 از سوره اسراء. اما آیه 9 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ان هذا القرآن يهدي للتي هي اقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. بله آیه 9 از سوره اسراء. این نون مشدد دو حرکت غنه میدیم هذا القرآن الف لام قمری القرآن قاف از حروف استعلاء غلیظ طرف میشه را هم اینجا ساکنه قبل ضمه بوده حکمش استعلاء است القرآن القرآن إن هذا القرآن يهدي للتي لام شمسیس هي اقوم قاف قلقله میخواد چون ساکنه ويبشر المؤمنين را ضمه داره حکمش استعلاء است المؤمنین الف لام قمری الذين يعملون الصالحات الف لام شمسی و صاد از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه ان لهم نون مشدد دو حرکت غنه میدیم لهم اجرا کبیرا میم ساکنش همزه اظهار شفوی جیم اینجا قلقله میخواد چون ساکنه اجرا کبیرا تنوین بهش کاف اخفای حقیقی اجرا کبیرا جیم اینجا قلقله میخواد اجرا کبیرا و را هم تنوین نصب روشه استعلاء است اجرا کبیرا تنوین بهش کاف اخفای حقیقی کبیرا را اینجا تنوین نصب روشه حکمش استعلاء است و را هم حکم استعلاء به خودش میگیره کبیرا اینجا میشه مد عوضی از تنوین کبیرا. اینم از احکام آیه 9 از سوره اسراء. اما آیه 10 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. بله آیه 10 از سوره اسراء. و ان الذين نون مشدد دو حرکت غنه میدیم
الذين مد تبعیض، لا یؤمنون مد تبعیض، بالآخرة الف لام قمری و خا از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه و را هم حکمش استعلاء چون فتحه داره. بالآخرة اعتدنا، دال قلقله میخواد چون ساکنش کردیم اینجا، چون ساکنه در اصل. لا یؤمنون بالآخرة اعتدنا، دال قلقله میخواد. لهم عذابا الیما، میم ساکن بهش عین اظهار شفوی. عذابا الیما، تنوین بهش همزه اظهار حلقی. عذابا الیما، الیما مد عوض، عوضی از تنوین. این هم از احکام 10 سوره اسراء. اما آیه 11 از سوره اسراء بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: و یدعو الانسان بالشر دعاءه بالخیر و کان الانسان عجولا. بله، آیه 11 از سوره اسراء. و یدعو الانسان، دال اینجا قلقله میخواد چون ساکنه. الانسان الف لام قمری، نون ساکن به سین اخفای حقیقی. بالشر الف لام شمسی است و را اینجا ترقیق است چون کسره داره. بالشر دعاءه مد واجب متصل به مقدار 4 تا 5 حرکت وجوبا مد میخواد. دعاءه های ضمیر مد صله صغراست. بالخیر، بالخیر الف لام قمری، بالخیر. و خواه هم از حروف استعلاء بالخیر مد عرض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. و کان الانسان عجولا. بله، عجولا اینجا گفتیم مد عوض، عوضی از تنوین. و کان الانسان، الانسان الف لام قمری، نون ساکن به سین اخفای حقیقی. عجولا مد عوض، عوضی از تنوین. اینم از احکام آیه 11 از سوره اسراء و با این حکم رسیدیم به پایان این برنامه. امید است این برنامه جمهور توجه و استفاده همه شما یاران قرار گرفته باشه. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما ایزان رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.